خب ببینید الان من کاپ کالا رو کامل کردم. از اینجا تا اینجا الان حدوداً 16 سانت. من میخوام 17 سانت ارتفاع داشته باشه. بنابراین ببینید اولا که زمانی که کلاتون کامل میشه، ببینید کاپ کلاتون نباید جمع شدگی هر رجی رو که میبافین این رو با گرمای دستتون صاف کنید. وقتی که تموم شد دوباره یه بخار ریز دیگه بگیرید که این حالت صاف بودنش و جمع نشدنش رو چک بکنید. وقتی که این کار تموم شد، الان قراره اون 1.5 سانت تاپستری رو که گفتم دو رنگ بافی رو قراره ما استارت کارش رو بزنیم. یه نخ دیگر رو برمیدارید. خب شروع میکنید بدون هیچ گونه افزایشی این نخ رو توی کار قرار میدید. یه دانه ما میایم سفید میبافیم، یه دانه رنگ یاسی میبافیم. الان من دونه اول رو بافتم. وقتی که کامل بافته شد، قلابتون رو وارد این دانه لپ سمت خودتون، لپ داخلی و یه دونه از این پایه های بافته شده‌تون میکنید. خب نخ دومتون رو از این دوتا دونه پایه عبور میدید. این نخ سفیدتون رو و این اضافه نخ ابتدایی کارتون رو بین این دوتا پایه دونه بعدی که قرار میخوایم از این دوتا ببین لپ اول و دومتون مثل حالت اینکه پای کوتاه داریم میبافین. خب این نختون رو بهش قرار بدین. وقتی که این پایتون رو بافتید، ببینید الان من اون نخ اضافه‌ام اینجا مونده. این نخ سفیدتون رو بکشید. حالا دوباره قرار نخمون رو عوض کنیم. نخ سفیدتون رو روی دستتون قرار میدید. باز از دوتا پایه میگیرید، نخو میکشید. دونه بعد رو که میخوایم ببافیم، باز نخ بین دوتا پایه قرار میگیره، دونه بافته میشه. وقتی دونه رو کامل میبافید، رنگ دومتون رو میکشید. باز الان قراره من نخ دونه بعدی رو ببافم. این دونه رو ازش عبور میدم. وقتی عبورش دادم و دونه رو بافتم، اون موقع نخ سفیدم رو میکشم. اگه این کارو نکنید، امکان داره که یکی از دوناتون شل بشه یا دوناتون موقع بافت جمع بشه. با این کار دیگه نه شلی رج داری نه سفتی رج داری. الان دوتا لپو کشیدم، نخو در آوردم. دونه بعد رو وقتی بافتم، نخ دوم رو میکشم. باز میخوام دونه بعدی رو ببافم. از لپ داخلی یه دونه، ببین از این دوتا خطی که داره خط خارجیش رو میگیرید. خب دانتون رو میبافید، نختون رو میگیرید ببخشید، و دونتون رو، دونه بعدیتون رو میبافید. وقتی که بافتید، بعد نختون رو بکشید. اما متاسفانه این موقع بخار زدن نخم خیس شد و نخ پاره شد. الان بهترین زمانه که من نحوه کار با تعویض نخ رو هم بهتون بگم. من اینو بکشم. ببین من کارو باز کردم، برگردوندم، میخوام نخ اضافه‌ام رو روش بذارم که قشنگ شما ببینید. الان فکر کنید نخم تموم شده. خب باز همون کارو میکنید. ببینید این دونه رو دوتا رو در میگیرید، نختون رو میگیرید میکشید. وقتی کشیدید دونه اولتون رو ببافید. خب وقتی بافتید اون نخ اضافه رو اینجوری بکشید. بعد این نخ رو بین کار قرار بدید و شروع کنید به بافت که مشخص نشه. الان من دونه اولم، خب مثل همون تا حال که توضیح دادم، این برگشتم کار رو دوباره از نو دارم شروع میکنم. این دانه اولمون. دانه اول رو اول میبافیم. وقتی بافتیم تمام شد، نختون رو از این لپ داخلی که سمت خودتونه و پایه دوم از بافیم، این دوتا گندمیامون دوتا پایه داره، پایه دومش رو میگیرید. حالا نخ دومتون رو از توی کار رد میکنید به این شکل.
از این 2 تا دونه‌ای که گرفتم نخ دومی رو میگیرم. بعد پایه بعدیمو میبافم. وقتی پایه رو بافتم بعد این نخ اضافم رو میکشم. متوجه شدین؟ ببینید الان باز میخوام نخمو عوض کنم از لوپ داخلی و پایه دومم. دونه میگیرم. تمام نخهایی که اضافه است قراره تو کار بره میره پشت کار. نخی که قراره بافته بشه جلوی دستمون هستش. درسته؟ اون نخا رو میذارم بین کارم. نخهای اضافیم رو دونه بعدیم رو کامل وقتی بافتم بعد نخ رنگیمو میکشم. باز الان قراره نخ رنگی ببافم. نخ رنگی به دستم میگیرم. از لوپ داخلی و پایه دومه بافتم. ببین پایه دوم منظورم اینا، نگاه کنین این یکی نه این دومیه. نخ دوم که قرار بافته بشه رو ازش عبور میدم. بعد میرم دانه بعدی رو که میخوام ببافم از لوپ داخلی و 2 تا لوپاشو با هم دیگه میگیرم. 2 تایی با هم دیگه گرفته شده و یه پایه بافته میشه. وقتی پایه رو میبافم بعد نخ اولی رو میکشم. دونه دونه یکی در میون شما یاسی و سفید میبافید تا آخر رگ. وقتی به آخر رگ رسیدین احتمال 100% بین اون چیزی که گذشته من بافتم هر 2 تا سفید میشه یا هر 2 تا یاسی میشه، هر کدومی که میبافید. خب این شما رو مضطرب نکنه چون رج بعد شما دونه رو دارید عوض میکنید. جای سفید یاسی میبافید و جای یاسی سفید میبافید. اون دونه تغییر توی استارت کار برای رج بعد هستش، به خاطر مشخص نمیشه. این رج کامل رو من میبافم اون آخر باز براتون توضیح میدم. خب ببینید الان رسیدیم به آخر رج. خب بهتون گفتم که تو آخر رج ببینید الان اینجا دونه بنفش داریم، اینجا دونه سفید. خب قانونا باید دونه سفید ببینید چون رج جدیدمون هستش. شما روی همون رج دونه‌تون رو عوض میکنید. یعنی ببینید باز یه بنفش میبافید، 2 تا بنفش پشت هم میفته. ولی چون مال رج بعد هستش مشخص نمیکنه. توی این رج الان قراره روی دونه‌های سفید بنفش ببافیم، روی دونه بنفش سفید ببافید. ببینید الان روی بنفش سفید میبافم. خب بعد روی دونه سفید دانه بنفشمو میبافم. فقط دونه ها رو جابجا میکنید. این 2 تا سفیدی که اینجا افتاده رج بعد آخر رج اینجا سفید بافته میشه و این مشخص نمیشه. این رج رو مثل رج قبلی 1 دانه سفید 1 دانه یاسی تا انتهای کار میبافید بدون هیچ گونه افزایشی. فقط باز میگم ببینید 2 تا لوپی که میگیرید و متوجه باشید که از کجا میگیرید. الان یاسی رو میبافم. وقتی یاسی رو بافتم نخم رو انگشت دستم جابجا میکنم، نخو میکشم و دونه بعدی رو میبافم. ببینید نخ گرفتنم رو دستم دقت کنید که اذیت نشید. همینجا جابجا میکنید، نختون رو میکشید بعد دانه بعدی رو میبافید. به جای سفید یاسی و به جای یاسی سفید میبافید. هر چند رج که میبافید این نخ که تو دستتون هستش پیچ میخوره. برای اینکه بتونین پیچتون باز کنید این نختون این مقدار بکشید، این رو به این شکل آزادش کنید. هر چند دونه که میبافید این به هم دیگه تاب میخوره. به خصوص الان این نخ تابیده هستش. توی نخهای نواری حتما باید این تابو باز کنید که موقع بافت این چیزش مشخص نشه، تابیدش مشخص نشه. الان من میخوام نخ سفید ببافم و یاسی ببافم. نخم رو جابجا میکنم، میگیرم یاسی رو میبافم و بعد موقع جابجا کردن دونه سفید نختون رو آزاد کنید و بکشید. این رو تا آخر رج به همین شکل امتداد میدید و میبافید. هر چند رجی هم که بافتید یه مقدار این نختون رو، این بافته هاتون رو به این شکل بکشید، آزاد کنید. از قله تا ارتفاع کارتون الان اینجا نگاه کنید یه چیزی حدود بر 17 است. برای من کفایت میکنه. اگه دوست دارین میتونین افزایش بدین.
یا اینکه کوچیک‌تر بیاد، اون دیگه به سلیقه خودتون بستگی داره. این رج رو که تا آخر رج بافتیم، میخوایم نقاب کلاه رو در واقع ببافیم.